یادتون نره آخر زمانه. یوسف فقط یه زلیخا جلوش بود، الان جلو جوونا هزاران زلیخا. جلو موسی یه فرعون بود، الان تو هر جامعه صدها فرعونه، صدها نمروده، صدها قارونه، صدها سامریه. امروز دینداری مشکله. البته یه مژده هم به جوونا بدم. امام صادق ارواحنا له الفدا فرمود کسی که در آخر زمان دینش را حفظ کند روز قیامت خدا مقامی به او میدهد که سلمان فارسی قبله او رو بکنه. این مزد شما جوانای با تقواست. خودتون رو گول نزنید، گولتون نزنن. به قول امام باقر فرمود یا هشام خودتو به کمتر از بهشت نفروش. به قول قدیمی ها کلاتو ارزون نفروش، خودتو کم نگیر. سلمانی که پیغمبر فرمود به خدای علی و خودم قسم، به خدای ارحم الراحمین قسم، آنچه من علی میبینیم سلمانم میبینه، آنچه من علی میشنویم سلمانم میشنوه. ببین تو دیگه چه مقامی داری که این سلمان با این شناسنامش روز قیامت به مقام تو قبله میکنه. چون سلمان علی دید و سلمان شد، پیغمبر دید و سلمان شد، زهرا دید و سلمان شد، حسنین دید و سلمان شد، ابیذر دید، رفیقاش اینا بودن. اما شما کیو دارید میبینید تو جامعه امروز؟ تو سلمان، تو ابیذر، تو مالک، تو عمار، تو مقداد. خودتون رو ارزون نفروشید. دقت